سلام دوستان گرامی، همدیاران عزیز. درس پنجم است از سلسله درس های زبان انگلیسی از کتاب اینترچنج، بخش اینترو. خب ما و شما رسیدیم در صحیفه پنجم این کتاب. آغاز می نمایم از یک گفتگو در بین همکورسان یا همسنفان. Conversation. He's over there. He is over there. یعنی در اصل در اینجا he is است، اما اختصار شده است. در اینجا his میخونیم. his. Conversation گفتگو. his why he why over there آنجا is است، یعنی why در آنجا است. why در آنجا است. there نیز آنجا معنای آنجا را دارد، اما over there گفته یعنی over there همین اصطلاح، یعنی why در آنجاست، یعنی در آنجاست. اشاره می نمایی اونو که یعنی در نزدیکیتون نیست، لیکن یک 5-6 متر یا 10 متر یعنی یک کمتر دورتر است، در آنجاست. یعنی he's over there اون در آنجاست. کلمه over به تنهایی معنای بالا، در بالا را معنی دارد، اما there در آنجاست. هر دو در یک جایگی معنای در آنجاست. Listen and practice. گوش کنید و تکرار کنید یا تمرین کنید. تمرین کنید، مشق کنید. صحیح‌ترش مشق کنید و تمرین کنید. گفتگو در بین جنیفر، دیوید و استیون می رود. جنیفر میگوید Excuse me, are you Stephen Carson? Are you Stephen Carson? Excuse me یعنی معذرت میخواهم، ببخشید. معذرت میخواهم، آیا شما استیون کارسون هستید؟ در جواب دیوید میگوید No, I'm not. نه، من نیستم. He's over there. He's over there. وای در آنجاست. نفری که یکم صحبت را شروع کرده بود، جنیفر میگوید Oh, I'm sorry. یعنی oh همون در هر زبان oh و یعنی موجود است. بخشش یعنی معذرت میخوام. I'm sorry ببخشید، معذرت میخوام. یعنی excuse me نیز excuse me اگر ترجمه هر یک کلمه رو ترجمه کنیم یعنی می مرا، excuse me ببخشید یعنی مرا ببخشید، یعنی ببخشید مرا. I'm sorry یعنی من متاسفم. یعنی در زبان تاجیکی یعنی من متاسفم کم استفاده می شود، اما معذرت میخواهم ببخشید زیادتر استفاده می شود. خب استیون، جنیفر میگه استیون یعنی فریاد کرده ایستاده است، یعنی علامت سوال کشید یعنی فریاد کرده ایستاده است. This is your book. This is your book. This is your book. This is your book. این کتاب تو است. استیون در جواب میگوید Oh, it's my math book. Thanks. این کتاب متماتیکی یا که کتاب ریاضی من است. ماث یعنی متماتیکی یا ریاضی. این کتاب ریاضی من است. Thanks تشکر. You are in my class, right? یعنی تو در صنف من هستی، درست؟ یعنی در اینجا درست در زبان تاجیکی درست هم استفاده می شود، اما یعنی تو در صنف ما هستی، همین خیلی نه یعنی به این شکل بسیارتر استفاده می شود. همین خیلی نه تو در صنف ما هستی، درست؟ تو در صنف ما هستی، همین خیلی نه. در جواب جنیفر میگوید Yes I am. بله من هستم. یعنی من هستم یعنی من در صنف شما هستم منظور.
I'm Jennifer Miller. من جنیفر میلر هستم. It's nice to meet you. از شناسایی با تو شدم یا خوشحالم. خب استیون میگوید Hey David, this is Jennifer. Hey David, this is Jennifer. یعنی هی همون اصطلاحی در زبان تاجیکی هم هست. هی فریاد میکنیم. هی دیوید. دیوید رو اگر ما در اینجا داوود ترجمه کنیم. هی داوود، انا این جنیفر است. یا این جنیفر اگر جمیله ترجمه کنیم. هی داوود، انا این جمیله است. She's in our math class. وای در صنف متیماتیک ما است. یعنی در صنف متیماتیک ما با معنای اینکه یعنی بعضی دانشجوها مثلا در دانشگاه ها در دیگر کورس تحصیل میکنن اما بعضی فن ها رو یک جا میخونن، مثل یعنی شاید دیگرش در دیگر طبقه است، دیگرش در دیگر طبقه، اما بعضی فن ها در یک اتاق یا در یک تالار یا اودیتوریا بگیم میگذارن یک فن رو. به همین خاطر میگن که وای در صنف متیماتیک ما هست. یعنی خب دیوید میگه های جنیفر، سلام جنیفر. جنیفر میگه های دیوید، nice to meet you. سلام دیوید، از شناسایی شدم. خب group work. Greet a classmate. Greet a classmate, then introduce him or her to another classmate. یعنی greet گفته درود گفتن، سلام گفتن، سلام دادن معنی میدهد. یعنی با صنف را با همصنفت درود بگو، سلام بکن، سلام بگو یا سلام کن. یعنی ترجمه عادی ترش اگر کنیم یعنی سلام کن، سلام کن. then introduce him و سپس خودت را با او شناس کن، معرفی کن. شناس نمو، معرفی نمو. or یعنی یا می شود، یا کی her. در اینجا him آورد و her آورد. him مرد رو در نظر دارد، her زن رو. یعنی خودت را then introduce معرفی کن him. معذرت دوستان گرامی، در اینجا کمی سراسیمه شدیم. در اینجا خودت رو در نظر ندارد. then سپس introduce معرفی کن وای رو، یعنی وای دانشجو پسر رو یا جوان پسر رو، or یا اینکه وای جوان دختر رو to another classmate با دیگر همصنفت. another یعنی با دیگر همصنفت. another با دیگر معنی میده. classmate همصنف یا همکورس. با دیگر همصنفت، با دیگر همکورست او رو شناس کن. خب مشقی نهم exercise 9 grammar focus. grammar focus در درس‌های پیشین ترجمه کردیم، یعنی ترکیز گراماتیکی، یعنی که نوبتی گراماتیک رسید، یعنی دستور زبان، قوانین زبان، قاعده‌های زبان. the verb to be. the verb be در جوادش اصلش the verb to be است، یعنی the verb be یعنی فعلی بودن، فعلی بودن. در اینجا درباره فعلی بودن سخن می رود که چه خیل مثلا در جمله مثبت میاد، چه خیل در جمله منفی میاد، چه خیل در جمله سوالی میاد. اونها رو برای ما آشنا میکند. خب I'm Jennifer Miller. من جنیفر میلر هستم. You are in my class. تو در صنف ما هستی، تو در صنف من هستی. She's in our class. یعنی she's گفته همون دختر رو در نظر دارد. She's in our class یعنی Jennifer is in our class. وای در صنف ما است. He's over there یعنی مرد رو در نظر دارد. Steven is over there. Steven در اونجا است. It's my math book. It یعنی اشیا در نظر دارد. It is یعنی وای است معنیش. It's my math book. وای کتاب من است.
it's Miller. در اینجا هم غیر از جاندار یعنی اشیا یا نامناسب رو در نظر دارد. It's یعنی وی است، میلر وی است میلر منظورش نسب من میلر است. My last name is Miller. نسب من میلر است. این بود جمله مثبت. جمله بله جمله مثبت یعنی میگذاریم در جمله سوالی چگونه سوال می نماییم. Are you Steven Carson? Are you برای جانشینی شخصی I you they or they we از کلمه are استفاده میکنیم. Are you Steven Carson? Yes I am. بله من هستم. No I am not. نه من نیستم. How are you? How are you? چی حال داری؟ این چی است؟ سوالی است. جمله سوالی. I am fine. من خوبم. Contractions یعنی اختصارها. یعنی یک کلمه در اصل I است وقتی که با هم میچسبند با دیگر کلمه یعنی I am و وقتی چسبیدن چخیل خوانده می شود I'm you are your he is his she is she's it is its خب این موضوع در یک جدول خیلی خوب بیان شده است. خب در اینجا پوزیتیو گفته مثبت، پوزیتیو مثبت، نگاتیو منفی، کوئسچن سوال یعنی جمله مثبت، جمله منفی، جمله سوالی، شورت آنسر yes no یعنی جوابی کوتاه با کلمه های بله و نه. خب دیگر این رو نمیخونیم. شما میتوانید ویدیو رو قرار دهید و اینها رو از نظر گذارانید که I am a student در جمله مثبت چگونه میاد، در جمله منفی I'm not a student من دانشجو نیستم. Are you a student آیا تو دانشجو هستی؟ Yes I am بله من هستم. No I am not بله من نیستم. بله من نیستم منظور من دانشجو نیستم. یعنی در جانشین های شخصی I you we they در اینها یعنی چه خیلی سوال میکنیم با همراهی are سوال میکنیم are اما در دیگر حالت از is از am استفاده میبریم. خب این رو میتونید به دفترتون نویسید یا یک چند بار خوانید که طرزی جمله منفی و مثبت و جمله سوالی در ذهن شما نقش بندد. خب در اینجا در مشق نهم قسم A میگوید complete the conversation with the correct words in parentheses یعنی کامل کنید این گفتگو را همراهی کلمه های درستی که در بین قوس ها هستند. Then practice with a partner سپس اون را تمرین کنید همراهی رفیقتان. این در اینجا یک تشریح خودش کار کرده است. Hello Jennifer how در اینجا is است are است. از همین دو کدامش را انتخاب میکنیم و در اینجا خودش آورده است are. How are you باقی مانده برای شما دوستان گرامی وظیفه خانگی است. یعنی میتونید این را نویسید و کار کنید و یکون سوال اگر پیدا شد در زیر ویدیو نویسید. در درس آینده باز این را میخوانیم و کلمه های مناسب رو در اینجا میگوییم و هر کس خطاگی خودش رو یا درست بودن خودش رو تاکید کند و اصلاح کند. یعنی مشق قسم A و قسم B وظیفه خانگی. در اینجا هم همچنین complete the conversation کامل کنیم گفتگو رو و مشق کن همراهی رفیقت. خب این بود درسی پنجم از سلسله درس های
در زبان انگلیسی از کتاب اینترچنج بخش اینترو. باقی خدا نگهدار تا درس های آینده.